میلیون نفر جمعیت مسلمان از اون باریکی غزه زندگی میکنن، رو آوردن به قرآن در کنار لجوجترین و لدودترین دشمنان بشریت. ان الذين قالوا ربنا الله، اینا همش آیات قرآنی ها. ثم استقاموا، هدایت به راه و هدایت در راه. ما دو تا هدایت داریم، الهدایت الى الطریق، ان الذين قالوا ربنا الله، این تا این قسمته. الهدایت فی الطریق، هدایت در راه، اون بهش میگن استقامت، صبور بودن و اجر و پاداش رو احتساب کردن نزد خدا. وقتی بچه های غزه تو شکم مادرانشان هستند، زمزمه قرآن را میشنوند. در یک جشنواره قرآنی شبیه خودمون 20,000 حافظ در غزه ازشون تجلیل شد. گردانی در غزه هست که مجاهدین معمولی در آن پذیرفته نمی شوند. حتما باید حافظ قرآن باشد، نه حافظ معمولی. یعنی به ازای هر خانواده یک حافظ. اینان که دنیا رو متحول کردن و صهیونیسم ها را به زانو در آوردن. این استقامت از فراغ نیامده. این استقامت در مقابل این همه اسلحه های نابود کننده و مخرب، صدها هزار تن بمب‌های عجیب و غریب با حمایت 100% استکبار جهانی در کاخ سفید اعلام حمایت میشه. آیا در باور شما یک روزی می آمد که موضوع غزه و فلسطین در کنگره آمریکا فریاد زده بشه؟ همه به دست پا افتادن. این همه قتل و کشتار بیرحمانه من ندیدم یک مادری و یک پدری بیاد ناشکری بکنه جلو دوربین برای علیه مجاهدین چیزی میگه. اصلا جامعه قرآنیه، زن و مردش قربانی هن. همشون قرآنی هن و ربانی هن و آماده قربانی هن.